ماه گفته شده شهر الله، مثل این که میگویند کعبه خانه خدا. معلوم میشه یک تعلقی هست، یک خصوصیتی هست که این خصوصیت این انتصاب را درست میکنه. ماه رمضان هم چنین خصوصیتی داره، اشرف ازمنه است. سوال: آیا مگر دقایق و ساعت و روز و شب و ماه با دیگر ایام فرق دارد مگر؟ نه، فرق ندارد. ببینید، اصلا زمان رو باید معنا کنیم. زمان چیست؟ زمان یک حقیقت موهوم است، حقیقت واقعیتی ندارد. گذشته هست؟ نه. آینده موجوده؟ نه موجود نیست. شما هر جا بروید زمانه رو غیر از همین آنی که تمام میشه نخواهید پیدا. این حالم متصرم فوراً تمام میشه. پس چه میشود که این ماه میشه شهر الله؟ ببینید، مسئله اینه، زمان را به اعتبار متضمن نگاه میکنند. اون وقایعی که در زمانی اتفاق میافتد زمانی را شریف میکند، زمانی رو نحس میکند. چرا؟ چون اون واقعه یا نحوست دارد یا شرافت. هفته ربیع الاول شریف است. حالا ماه رمضان به واسطه متضمنش شرافت پیدا می کند، چون در درون این رمضان چیزی اتفاق می افتد که به رمضان شرافتی می دهد که اون شرافت باعث این می شود که رمضان بشود شهر الله. اون چیست؟ آیا روزه من و تو؟ بعیده. چرا؟ چون روزه من و تو از من و تو بهتر نخواهد بود. معنا ندارد تولیدی من بهتر از من بشود. روزه تو به اندازه خودته، روزه امیرالمومنین هم به اندازه خودشه، نماز او به اندازه خودشه، نماز تو هم به اندازه خودت. بله، هرچه قرابت معنوی با علی پیدا کنی به همون مرتبه نماز تو و روزه تو هم نزدیک نماز و روزه مولا می شود. پس چه شده است در این ماه که این ماه شهر الله شده؟ روزه من که نیست، نماز من و تو که نیست، بلکه یک واقعیتی است اتفاق افتاده که خدمتتون عرض میکنم. در رمضان دو اتفاق به وجود آمده. یک، نزول امام صامت از اون بالا به اینجا به نام قرآن. دو، عروج قرآن ناطق به بالا. این عروج و این نزول باعث این شرافت شده. عروجی و نزولی. این عروج و نزول باعث شده است این ماه شرافتی پیدا کند که مقید به این قید شود به عنوان شهر الله. پس متضمن زمان رمضان چه شد؟ نزول قرآن صامت و امام صامت و عروج قرآن ناطق. قرآن آمد تا هر کسی که بخواهد عروج کند، به بالا رود، قرابت معنوی با علی مرتضی پیدا کند، متمسک به این قرآن بشود و عامل به این قرآن بگردد. قرآنی که معدوبت الله. گو همه معمولا اینطور معنا کردن، درسته که قرآن دسترخوان و سفره الهی است. نه، معدوبه حقیقتا دسترخوان نیست، چون یک جایی که سفره پهن می شود
هر کسی میتواند چیزی از خود هم بیارد اضافه کنه، از شرق و غرب بیارند، هر فکری آورده شود. نه، قرآن معدوب است، یعنی غذای آماده است. کسی حق ندارد غیر از این غذای آماده چیز دیگری استفاده کنه. دسترخوان نیست تا مجاز باشیم از کیسه خود و از فکر خود چیزی بر او بیفزاییم. ان هذا القرآن، روایت رو براتون میخونم، این روایت رو فریقین نقل کردن. ان هذا القرآن معدوبة الله، غذای آماده، فتعلموا من معدوبته ما استطعتم. بردارید. سوال: چقدر ما از این معدوبه استفاده میکنیم؟ خدا از این طرف دعوتمون کنه، کارت دعوت بفرسته، کتب علیکم الصیام، هر کسی هم دعوت نمیکنن، یه مهمانی آنچنانی دیوونه ها رو دعوت نمیکنن. نه، کتب علیکم الصیام، دعوت شدید، کارت دعوته. خب یه چیز بهتون بگم، این رو بدونید. روزه، این آیه شریفه که کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، این من قبلکم امم سابقه نیستن. خوب گوش کنید اینو. نه، امم سابقه روزه برایشون واجب نبوده، چون قابلیت نداشتن، بلکه بر انبیاء سابق روزه واجب بوده. این عنایت خاصه بر ما، این دعوت خاص از ما. این روایت رو شما ببینید، روایت در تفسیر کنز الدقایق که حفص ابن قیاس میگوید که از حضرت ابا عبدالله الصادق شنیدم که فرمودن: ان شهر رمضان لم یفرض الله صیامه علی احد من الامم قبلنا. نه، حفص ابن قیاس میگه من یه اشکالی به امام صادق کردم، گفتم آیه چیز دیگه میگه. گفتم آقا قرآن میگه یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم. حضرت فرمودن حالا گوش کن من بهت میگم. فرمودن که انما فرض الله صیام شهر رمضان علی الانبیاء دون الامم و فضل هذه الامه، این امت رو فضیلت داده. یادتون باشه، ببینید چه خبره. ففضل هذه الامه و جعل صیامه فرضا علی رسول الله صلوات الله و سلامه علیه و علی امته. پس آیه شریفه دلالت بر این که روزه بر امم سابق واجب بوده که بعضیا استناد میکنه، این درست نیست. این جعل وجوب روزه بر ما یک تفضل، یک فضیلته.